چی شده؟ توران حمله کرده؟ نه. دیوا حمله نه. کردن؟ پس منو واسه تست آمادگی جسمانی آوردین اینجا؟ نه رستم پادشاه. دزدیدنش؟ خب این خیلی خوبه، میتونیم یه خوبشو بذاریم جاش. نه دزدیدنش، نه مرده، تازه شروع شده. پادشاه میخواد پرواز کنه. من پادشاه ایران زمین. واقعا حیف برای ایران زمین. به آسمان پرواز میکنم و پادشاه آسمان میشوم. زارت! چی زدی اینجوری توهمید کرده؟ جای این مسخره بازی برو به کشورداریت برس. تو باید به مشکلات مردم رسیدگی کنی، نه تو هم مشکل بشی سر مردم. زمینو که قهوه‌ای کردی، میخوای پرواز کنی که نمی کنی، آسمونم قهوه‌ای کنی. سیمرغم با اون ابهت به خودش نمیگه پادشاه آسمان. منو از زابل نصف شب از خواب بیدار کردی. میگین بیا اضطراریه. تو اون جاده و تاریکی شب با آخرین سرعت اومدم، وقت بود رقصو 2-3 بار چپ کنم. بعد کار اضطراری میشه این؟ شاه میخواد پرواز کنه. شاه ایران بودم مگه بچه بازیه؟ اهمیت این کار الان از همه چیز مهمتره. نه از مردم، نه از کشور. پس حالا که این گونه اهمیت پرواز منو زیر سوال میبری، من به این منظور میگیرم که میخوای از دستور شاه سرپیچی کنی و سرپیچی از من یعنی سرپیچی از مردم و کشورت. تو میخوای بری آسمون، چه ربطی به اونا داره؟ ربطش به خودم که پادشاه ایران هستم مربوطه. خب کار من چیه؟ 4 تا عقاب بزرگ زنده میخوام. اگه خواستی 4 تا پلنگم بیارم، تعارف نکن. نه همینا بسه. باشه. چهار تا عقاب بزرگ زنده میخوام. واقعا احمقه. یه کاری کن رستم، این بره بالا با اسرائیل میاد پایینا. بذار بره همه از دستش راحت شیم. مرتی که بی خاصیت. پادشاه نرو، میمیری. گم شو بابا. رستم چشمات دران، من دارم پرواز میکنم. من پادشاه آسمانم. خودم حلواتو درست میکنم. پادشاه حالا چشات در اومد؟ شدی پادشاه آسمان؟ با اینکه متاسفانه زنده موندی، ولی حالا که زنده موندی حداقل آدم شو به مملکت داریت برس. من انتقام میگیرم. از کی؟ ارتشو آماده کنید.